سلام به برنامه پشیار ریاکشن در مرجع که هستید. خود در یک پازنج مثبت باشید. سهراب هستم از کنار راستم با این ریاکشن یهویی دیگه در خدمتتون هستیم. امروز فکر می‌کنم شلوغ‌ترین روز کاری برای ما بود. یه 7-8 تا ریاکشن بود گرفتیم، 2 تا ریاکشن اد شد. نه همینجوری که داشتیم میگرفتیم عدم شد. یعنی دورچی هم بعدش اومد فکر کنم. دورچی هم داغ اومد. در خدمتتون هستیم با چی بگو برعکس. کمین از فدایی و شاپور. یعنی حاجی خیلی یهویی میاد. ملتفت مهدیار احتمالاً دیگه مهدیار از ملتفت. بله میوزیک مهدیار، ورد شاپور و فدایی. به به بچه‌ها دیدم اونجا نوشته بود. 3 دقیقه و 17 ثانیه است. نذاشتی بخونم. بله 3 دقیقه و 17 ثانیه است. احتمالاً هم تصویر از هوش مصنوعیه. قطعاً همینطوره. اصلا احتمال نداره. کمین این شکلی نیست هست دیگه، با ای آی زده شده دیگه. یه چیز تقریبیه. آدما نصف نیمه انگاهن. آره سایه ها مثلا درست نیست. اونجا مثلا پهباد هست یهو بالاش کوکیه مثلا. آره انگار دونات هست مثلا گوشش انگار. یه کوه کلیمانجارو تور بالا. آره روی یه مپی هن یه سری سرباز، یه دونه سیبل هست و یه نفر انگار اون وسط سیبل مرده. آره قرمزه. آره همین دیگه. بریم داشته باشیم. 3 دقیقه و 17 ثانیه. دیسه یعنی کمین نمیدونم. کمین مثل اینکه یکی از رسانه‌ها گذاشته بود. داره شاید دیس باشه. آها بریم پس. چجوریه دیگه؟ 3 دقیقه و 17 ثانیه. پس بریم. برو بریم. ببین یا دیسه یا سیاسیه دیگه. بچه‌هامون توی کمی زیادن دور همن، پلیسو میزنیم زمین، میدوزیم براشون کفن. بچه‌هامون توی کمی حالت مصری طوری هم داره امزی انگار. ترپه. زیادن دور همن. مهدیار ترپیو داریم. مهدیار تو ترپ هاوس احتمالا اینو زده. بله. بچه‌هامون توی کمی زیادن دور همن، پلیسو میزنیم زمین، میدوزیم براشون کفن. ما زیادیم شما کمین، کمک نمیخوایم از کسی. کمین ما زیادیم شما کمین. اوکی ما زیادیم شما کمین، کمک نمیخوایم از کسی. کمونده که پسی خورش کنیم کلانو برو جیگر دندون مزا کمی دوون بیار همین. رو دوری منگال لوپ شاپور 140 میگازه با یک کوب رو به جلو، پشت سرم پر پوک کیفم کوب که دشمن گو خورش ملسنگ. میگه رو لوپیم 140 شاپور میگازه. شا تمپوی 140 هم شاید بگه. کمی دوون بیار همین. رو دوری منگال لوپ شاپور 140 میگازه با یک کوب رو به جلو، پشت سرم پر پوک کیفم کوب که دشمن گو خورش ملسه انگا خوب که مثل که مغز ندارن. 140 توپ 140 هم داریم مگه؟ یا مثلا اسلحه‌ای داریم که 140 باشه؟ میگه پشتم پوکه 140 میگازه آخه گفت. نه شاید هم دوری منگال لوپ شاپور 140 میگازه با یک کوب رو به جلو، پشت سرم پر پوک کیفم کوب که دشمن گو خورش ملسه انگا خوب که مغز ندارن تو جمجمه پشت چشا پوکه که میگن همه چی داری پس چه مرگته. رو رپ حساب میکردیم بود کلامون پس معرکه. من بیتامو میکشم چه برسه به شما، نوک خودکارو میذارم رو قلب سرد شعر. باید بود منظورش اینه که ما فقط به رپ بسنده نکردیم. کارهای دیگه هم میکنیم. رپ هم میکنیم. به رپ بسنده میکردیم کلامون بود پس معرکه. بشم چه برسه به شما، نوک خودکارو میذارم رو قلب سرد شعر. باید بود دو بدخامون بنی جای دستش. یه رو نمیفهمن کشتنش یا بیماری رفته. دیدی نیستیم فکر کردی همه چی تمومه. بشین ملتفت تکمیل همه چی تمومه. ببین جنس دارم بیشتره یه پاساژ، زنگ خورم بیشتره یه آژانس. دست تو بندا بهم نگو داداش، چاقال خلافکاراش به من میگم بابا. بچه هامون توی کمی زیادیم شما کمی، پلیس رو میزنیم زمین، میدوزیم براشون کفن. بچه هامون توی کمی
زیادن دور همه پلیسو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن با نفسم قاطی میشه مه صبح روشن سیاهی جنگل توی چش گرگ به نبودنم خوش نکن دل تو منتظرم تنها باشی تا بگیرم خیر تو قفله برو در همه گادپوریو میگه؟ من هم جرس میکنم با هیچی هسته هیچی از توی توییتر با یکی از فنای ملتفتم درگیر شده بود لفظی نوشته بود میم ملتفت بعد هیچکس برگشت بهش گفتش که یه سالی از هیچکس کرده بود برگشت گفتش که اسم یک چی میگفت؟ حزب اسم یک حزب رو روی پروفایلت گذاشتی بعد داری به من میگی هیچکس احترام میذاری فلان حرفا و کسایی که منو تهدید به مرگ کردن راست میگه که الان میگه که گرگیم منتظریم یه جا تنها شی دیگه یا نمیدونم ممکنه بسیار میتونه باشه ممکنه پشمام برو بریم با نفسم قاطی میشه مه صبح روشن سیاهی جنگل توی چش گرگ به نبودنم خوش نکن دل تو منتظرم تنها باشی تا بگیرم خیر تو قفله برو در همه کلبه ها دنبالتم مثل رو سنگ محفلمون میشی نقره داغ آتیشمون روشنه تو دل کو بیتابمون نازل میشه مثل آیه ها واسمون راهو وا میکنن قاتلا تا به جنبی دور تو تاریکی میگیره دونه دونه زیاد بشن سایه ها اگه خیز بردارم میذارید پا به فرار پیدات میکنم من تو برید تو غار حرا یادت نره آدم وحشی ترین حیوان جنگل کاسه سرتونو میکنم جام شراب گاوه درسته میچرخه رو آتیش قافیه ها مثل سیخ فولادی کاسه سرتونو میکنم جام شراب واقعا راست میگی آدم فکر کنم وحشی ترین حیوان جنگل باشه واقعا انسان که خیلی کلن وحشیه دیگه چیز بود یه قبیله بود توی آفریقا فکر کنم شیر شکار میکنن برای غذا جدی میگم تو فرض کن مثلا سلطان جنگله قبیله بود که به شیرها تجاوز میکردن چون معتقد بودن بعد از تجاوز به شیر بارون میباره حالا بارون میباری؟ نمیدونم حالا جوک بود یا واقعی بود راجع به شیر گفتی بودم اینو عد کنم آره که افسوده میشه به اطلاعاتمون یه قبیله هم هستن شیرها رو انگوش میکنن چیز میکنن ببر و پلنگ رو انگوش میکنن نه حاجی کاسه سر مردم میکنن جام شراب فدای اینا دوشن حاجی پشمام اولش گفت گرگم روشن تاریکی شب توی جنگل آره توی چش گرگ آخرش هم گفت انسان فلانه به فرار پیدات میکنم من تو برید تو غار حرا یادت نره آدم وحشی ترین حیوان جنگل کاسه سرتونو میکنم جام شراب گاوه درسته میچرخه رو آتیش قافیه ها مثل سیخ فولادی شکارچی ماهر همیشه ساکته دریا عقب میره قبل سونامی بچه هامون توی کمه دریا عقب میره قبل سونامی راست میگه اینو باید میتونم ربط بدم آره خیلی عقب میره هر وقت دریا میگه خیلی عقب رفت یعنی سونامی میخواد یکی این که گفت سکوت کردم میگه که شکارچی حرفه‌ای همیشه سکوت میکنه اشاره به اسم میکنم بک ندادنا به دیسای پوریه ولی اینجایی که میگه دریا عقب میره قبل سونامی من نمیدونم چرا درجا ذهنم رفت سمت لاین هیچکس که گفته بود میخوام آبروریزی کنم سیل شه سونامیه میتونه سیلی از آبروریزی باشه یعنی با لاین خودش مجاز بود میدونم با لاین خودش مثلا خودش رو چیز کرده باشه میدونم برای مجاز بود داره شاید نمیدونم حالا شاید نباشه بریم زیادن داره همه پلیس رو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن بچه هامون توی کمی زیادن داره همه
پلیسو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن. بابا تموم نشو بابا، تموم شد. کجاست اون ملتفتی که سگانه میداد و ما روحمون حاجی من الان قدر سگانه دادن ملتفت رو میدونم. تو 6 ماه گذشته 2 تا سگانه دادن حاجی بازم میگی میخوام. تموم شد باورم نه. من حاجی بچه‌ها نمیبینید یه آلبوم هم داد پارسال. من دارم هی میام پایین میبینم نه خدا یه چیزی نداد دیگه. ای خدا اون بیفوق هست اینا دیگه. آها اینا همه آره تا اینجا 4 تا بیف بودن. 1 2 3 4 و نداره. نه این و این توی اونم بود. یعنی الکی دلغک سگ پدر فکت و باطل 5 تا دیسترد و بدل شد از این سایت. کما این که حالا جالبیش میدونی کجاست؟ جالبیش اینجاست که بیشترین ویوهای اخیر هم اینا دارن. آها عجیب نیست؟ چرا؟ ببین 107 162 125 کی 164 کی 150 کی. خب در حالی که مثلا این 74 کی 78 کی مثلا چه میدونم 50 کی 65 کی یادگاری خورده 195 کی که دیس هیچکس بوده. آها آره نه خدای ملتفت فعال بوده. آره دمش گرم خیلی حاجی. فعال بوده بابا، خیلی ترک داده. خوشحالم از این قضیه. اما خب انتظار میرفت یه 3-4 تا نکته سنگین و پانچای مثلا اونجوری داشته باشه که یه ورش به یکی بگیره، اما من چیزی کچ نکردم. نه میدونی آخه قبل سونامی دریا میره عقب. آها ممکنه. و اینکه سگانه ندادم و قبلی ها همه سگانه بودم خودش میتونه عقب رفتن دریا باشه. بله. حالا سونامی چی میخواد باشه Only God. آره خیلی خوب. دم ایکایی که تون گرم رسی که تا اینجای برنامه با ما همراه بودید. امیدواریم که بازم ملتفت واقعا این عقب رفتنه یه چیزی باشه و یه سورپرایزی در راه باشه، شادمون کنه و ترک بده. یه ترکی آره چند ترکی یه آلبومی یا مثلا ایپی توری مثلا دیسی به کسی ببینیم که چی میشه دیگه. به جای ریاکشن میگه دیس پسندن اینجاست واقعا دیگه ما درخواست دیس داریم دیگه اگه میتونید انجام کاراشو بکنید. دمتون گرم مرسی که تا اینجا برنامه با ما همراه بودید. دوستتون داریم زیاد. در چنل جدید هستید عزیزای دل. سابسکرایب لایک کامنت فراموش نشه. این پیج تازه تأسیسه، حمایت کنید حسابی تا میتونید لایک و کامنت رو بذارید. چی بله همینطوره. چه نکته‌ای مخوای پیدا کنید؟ من یه چیز داشتم. ببین یه دونه میخواستم بگم یه ترک داره، یه ترک میده در آینده به نام چهارشنبه سوری. بعد یادم اومد یه چهارشنبه سوری انگار داده بود. آها چهارشنبه سوزی بود اون. نمیدونم یا اصلا کلن اشتباه هم ندارم. نمیدونم. فردا چهارشنبه سوری همه دارن ترک میدن. برای این ما این همه ریاکشن داشتیم. بله دمتون گرم. مرسی که تا اینجای برنامه با ما همراه بودید. دم ایکایی که تون گرم. سابسکرایب لایک کامنت فراموش نشه. یه خورده انرژی بهمون بدید، خستگی در بره تو کامنت. واقعا نمی‌تونه. ببین قبلی‌ها نیومدن هنوزا، قبلی‌ها بعد اینا میاد چون اینا داغ‌تره، اینا زودتر میاد. عشق دلید با ما باشید عزیز.